فصل 24. وزیر در مقابل رخ، وضعیت‌های مساوی و روش‌های برد رو می‌خوایم امروز تحلیل و بررسی کنیم. این آخر بازی معمولا برای طرف دارنده وزیر برنده هست، گرچه راه برد تا حدودی پیچیده و طولانی هستش. این گفته آقای دورتسکی هستش. استثناهای این حالت زمانی هست که به دلیل وضعیت پاتی شاه نمیتونه از کیش رخ فرار بکنه یا از دست دادن وزیر به همراه هست. سلام، من مهرداد آهوران هستم، مدرس و مربی بین المللی فدراسیون جهانی شطرنج. خوشحالم که به ایستگاه 24 رسیدیم با هم دیگه و امروز قرار هست یک موضوع بسیار بسیار مهم رو مورد تجزیه و تحلیل قرار بدیم از کتاب دیدگاه‌های نو در شطرنج و قسمت در شطرنج متحول شوید، کتاب یکش. خب بریم به سراغ تماشای اولین دیاگرام و ببینیم که در این وضعیت قرار هست که چه اتفاقی بیفته. خب ملاحظه می‌فرمایید نوبت حرکت با سفید هست. سفید حرکت رخکیش رو اجرا میکنه از خونه H2. بعد از اون شاه به خونه G4، رخ J2 کی، شاه به خونه H3. ملاحظه می‌فرمایید که شاه نمیتونه به خونه F4 بیاد، چنانچه به خونه F4 بیاد توسط رخ F2 وزیر آچمز میشه و خب مساوی مهره است. شاه به خونه H3 میاد کیش و زمانی که شاه به خونه G3 بیاد رخ از خونه H3 خودش رو قربانی میکنه و یک وضعیت پات به وجود میاد. بریم به سراغ تماشای وضعیت بعدی. نوبت حرکت با سفید هست و شبیه دیاگرام قبلی سفید شروع میکنه به رخ کیش دادن. شاه به خونه G2، رخ G7، شاه به خونه F3 کیش و خب شاه نمیتونه به ستون ای وارد بشه، چنانچه وارد بشه با رخ E7 مواجه میشه، وزیر آچمز و بازی مساوی میشه. خب بعد از این حرکت شاه به خونه J6، رخ کی، شاه به خونه H6 و حرکت زیبای رخ به خونه H7، چنانچه شاه سیاه رخ رو بزنه بازی پات میشه. میریم به تماشای وضعیت بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. وزیر در مقابل رخ قرار گرفته. خب در چنین وضعیتی گفتیم معمول این هست که دارنده وزیر بازی رو میبره. روند این بازی، برد این بازی به این صورت هست که ما باید تلاش بکنیم یه وضعیتی پیش بیاد که شاه و رخ سیاه از همدیگه دور بشن، از هم جدا بشن. در اون صورت وقتی که از هم جدا شدن گرفتن رخ بسیار بسیار سهل و آسون میشه. بنابراین حرکت پیشنهادی حرکت وزیر E5 هست کیش. ملاحظه می‌فرمایید شاه به خونه A8، وزیر از A1 کیش، شاه به خونه B8، وزیر منتقل میشه به خونه A5 و تهدید مات خونه D8 هست. ببینیم که سیاه چه راهکاری داره برای اینکه از این مات خودش رو نجات بده. خب مشخص است که حرکت با رخ هست و رخ از شاه جدا افتاد. حالا برای این ادامه برد بایستی که ما کیش های متوالی و کیش های منظم جاهای خوب رو انتخاب بکنیم تا بتونیم یک حمله دوگانه به شاه و وزیر بزنیم. ملاحظه می‌فرمایید شاه الان به خونه در خونه A8 قرار داره و زمانی که به عرض هفتم بیاد از خونه H7 مورد حمله قرار میگیره و رخ سیاه از دست میره و سفید برنده بازی هست. در این مثال ملاحظه میفرمایید باز هم وضعیت کیش رخ سیاه به شاه سفید رو میبینید که سفید در این بازی هم برنده میشه. چطور؟ شاه به خونه E6 میاد، رخ کیش، شاه به خونه F5 میاد. بعد از کیش شاه وضعیت تقابل رو ایجاد میکنه. ببینیم از این تقابل چه استفاده خواهد کرد. سفید بعد از اینکه رخ به خونه D5 میاد کیش میده، شاه میاد به خونه C8 و ستون C رو کنترل کرده و در حقیقت کات کرده و شاه سیاه محدودیت حرکت داره. خب ترجیحاً سیاه نمیخواد رخش رو دور بکنه از شاه سیاه، بنابراین با شاه بازی میکنه. شاه به خونه C1. بعد از اینکه شاه مجدد به خونه D4 رفت، شاه به صورت اسبی، به صورت ال انگلیسی شاه سیاه رو تعقیب میکنه تا رخ مجبور به حرکت بشه. بعد از کیش این اتفاق
مجددا میفته. با تقابل شاه محدودیتی برای سیاه داره ایجاد میشه. از این فرمول میتونیم در بازیمون استفاده بکنیم بر علیه حریف. خب در ادامه رخ به خونه D7 میره. وزیر از خونه D3 کیش، خونه C4 و مجددا همون فرمول رو ادامه میدیم. شاه تقابل میگیره. بعد از اینکه رخ به خونه D8 رفت، همون ایده رو دوباره انجام میدیم. شاه به خونه D7 و این بار حرکت وزیر E7 عرض هفتم رو در حقیقت از شاه سیاه گرفتیم، اون رو مجبور میکنیم به خونه C8 بده. حالا زمانی هست که شاه سفید میتونه نزدیک بشه و برد برای سفید بسیار ساده تر میشه. در نهایت رخ از شاه جدا میشه و گفتیم در این زمان با کیش‌های بسیار مناسب ما بایستی که حمله دوگانه بزنیم و رخ حریف رو ازش بگیریم. ملاحظه می‌فرمایید این اتفاق داره میفته. وزیر رسید به خونه C4. هر دو مهره سیاه در خونه سفید رنگ قرار دارن. بعد از حرکت وزیر به سه تهدید مات وجود داره از خونه B8 و تهدید گرفتن رخ. سیاه لاجرم باید شاه رو حرکت بده به خونه C7، وزیر C3 کیش و مجددا وزیر B3 تهدید پابرجا هست. رخ کیش، شاه به خونه D6 میاد. حالا وزیر هم خونه D1 رو کنترل کرده و هم مات B8 رو داره اعمال میکنه که راهی برای دفاعش وجود نداره. با هم دیگه باز از این موقعیت بازی رو نظاره کنیم. وزیر B4 گفتیم تهدید مات B8 وجود داره و خب رخ نمیتونه از خونه E1 کیش بده. شاه مجبور هست به خونه C8 بیاد. وزیر C3، وزیر به خونه B3 رخ تهدید شده و بعد از اینکه سیاه مجددا رخ کیش بده شاه به خونه D6 میاد و بازی رو میبریم. خب میریم به سراغ یک وضعیت دیگر. ببینیم در این وضعیت با توجه به اینکه نوبت حرکت با سیاه هست چه ایده ای رو باید انجام بده. در این وضعیت شاه سیاه بی حرکت هست و با قربانی رخ میتونه پاتی رو برای خودش به ارمغان بیاره. میریم سراغ دیاگرام بعدی. در این وضعیت نوبت حرکت با سفید هست. سفید شاهش رو به خونه A4 میاد. بعد از این موقعیت شاه به خونه A1، رخ در پیاده H3، سیاه وزیر میاره و نوبت حرکت با سفید هست. چون شاه سیاه در موقعیت نامطلوبی قرار داره، سفید به راحتی میتونه نتیجه این بازی رو با حرکت رخ به نفع خودش به مساوی تبدیل کنه. بریم یک دیاگرام دیگر رو ببینیم. نوبت حرکت با سفید هست. ببینیم در این وضعیت چه اتفاقی خواهد افتاد. خب باز هم وضعیت شاه سفید مطلوب و موقعیت وزیر سیاه به طوری هستش که شرایط پات رو میتونه ایجاد بکنه. شاه به خونه F4 میاد. رخ کیش، رخ هار ایجاد شده. رخی که به دنبال شاه میره تا خودش رو قربانی کنه. از این رو شاه سیاه فعال و چنانچه شاه به خونه E7 بیاد با رخ J7 وزیر آچمز و بازی نهایتا مساوی میشه. میریم به تماشای دیاگرام بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. سفید وزیر کیش میده از خونه 1. بعد از F2 کی شاه به خونه H3 میره. وزیر از F3 کی شاه به خونه H4 و شاه به خونه F4. نوبت حرکت با سفید سیاه هست. عذرخواهی میکنم و چنانچه حرکتی انجام بده وزیر از خونه G3 و G5 مات میکنه اگر رخ دور بشه و چنانچه رخ به خونه H3 بیاد از خونه J4 مات میشه. بریم به تماشای مثال بعدی. در این وضعیت وزیر به خونه E1 میاد. تهدید مات رو ملاحظه میفرمایید. رخ کیش، شاه به خونه F3 و در این وضعیت به نظر غیر قابل دفاع میاد پوزیسیون و تهدید همانا وزیر به خونه H1 هست. میریم به تماشای مثال بعدی. یک مثال زیبا تماشایی که سفید در این شرایط برنده بازی هست. با قربانی دادن رخ خودش این وضعیت رو به زیبایی به برد تبدیل میکنه. خب ملاحظه میفرمایید که تهدید
سفید رخ کیش از خونه H3 و مات هست. چنانچه وزیر سیاه زدن رخ رو انجام بده، میبینیم که چه اتفاقی خواهد افتاد. نهایت مات در شرایطی که سیاه مقاومت بکنه، مثلا با حرکت وزیر 3-8، مات در 17 حرکت هست و لطفا این رو بر روی صفحه بچینید. سعی کنید با لول بالای استوکفیش این وضعیت رو با سفید به برد تبدیل بکنید. خب چنانچه وضعیت این چنین پیش بره و سیاه قربانی رو بپذیره، رخ H3 به خاطر تقابل شاه ها میبینید که حمله پیکانی ایجاد شد و وضعیت برد به راحتی برای سفید رقم خورد. میریم به سراغ تماشای مثال بعدی و تنها حرکتی که میتونه مساوی رو برای سفید به ارمغان بیاره رخ D1 هست. باز هم وضعیت شاه سفید مناسب هست و وزیر سیاه در حالتی قرار گرفته که الگو یا ایده پاتی رو برای سفید تداعی میکنه. بعد از کی شاه به خونه C8 کیش شاه و رخ هاری هستش که ملاحظه میفهمید. چنانچه شاه به عرض 8 بره کیش میخوره و چنانچه به عرض 6 هم بیاد در حقیقت باز هم از E7 کیش میخوره. رخ هار هست و بازی به این ترتیب مساوی میشه. ایده جالبی هست. در زمانی که رخ و شاه داشتید در مقابل وزیر و شاه، میتونید از این ایده زیبا استفاده بکنید و نتیجه مساوی رو برای خودتون رقم بزنید. میریم به سراغ مثال بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. باز هم همون ایده، رخ از F2 کیش میده. چنانچه شاه کنار بره، رخ هار به کار خودش ادامه میده. تماشای مثال بعدی. نوبت حرکت این بار با سفید هست. ببینیم سفید چون نوبت حرکت باشد چطور میتونه بازی رو ببره. بعد از کیش از خونه H4 رخ به خونه H2، وزیر از E1 کیش، شاه به خونه J2، وزیر از F2 کیش و وزیر از F3 کیش، شاه به خونه H4 میره و حرکت شاه به خونه F4 باز شبیه دیاگرام های پیشین هست. این وضعیت رو دیده بودیم و برد سفید مسجل هست. مات از خونه G4 به نظر غیر قابل دفاع میاد. میریم به تماشای مثال بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. سفید شاهش رو به خونه F1 میاره. در این وضعیتی که کیش هست، چنانچه رخ به خونه E2 می آمد، سفید بازنده بازی بود و پیاده مهم G7 رو از دست میداد. بعد از اینکه شاه به خونه F1 میاد، شاه در پیاده و این دیاگرام مهمی هست. حتما به خاطر بسپارید چون وضعیت مساوی 100% هست. رخ شروع میکنه به کیش دادن و خب شاه سیاه نمیتونه به ستون ای وارد بشه چون وزیرش آچمز میشه و چنانچه در ستونهای دیگه باشه با کیش دائم مواجه میشه. بریم به سراغ تمرین بعدی ببینیم در این تمرین قرار هست چه اتفاقی بیفته. خب اگر بخوایم وضعیت دیاگرام های پیشین رو ایجاد بکنیم، تنها یک حرکت هست که میتونه مساوی رو برای ما به ارمغان بیاره و اون هم حرکت رخ H7 هست. با کیش دائم مجددا شروع میکنه بازیکن سفید و خب بعد از زدن وزیر وضعیت مساوی میشه. خب چنانچه شاه به خونه F5 H5 بیاد، باز هم شرایط مساوی حاکم هست. رخ از H7 کیش میده. بعد از اینکه شاه به خونه J6 بیاد، این کیش های متوالی همچنان ادامه داره و نتیجه بازی مساوی هست. میریم به تماشای مثال بعدی و برد سفید رو خواهیم دید. در این مثال وزیر سفید وضعیت مناسبی داره، از H4 کیش میده، شاه به خونه J8، وزیر میاد به خونه H5 تا مجبور کنه سیاه رو که رخش رو از شاه جدا کنه و دور بشه. بعد از اینکه دور شد، حالا با کیش های بسیار دقیق ایجاد حمله دوگانه رو میبینیم. در حرکت بعد شاه مجبور هست به ستون G وارد بشه و از خونه G1 چنگال وزیر خورده میشه. بریم به تماشای مثال بعدی.
ملاحظه می‌فرمایید که در اینجا نوبت سفید هست، رخ از شاه به دور افتاده و کافی است که کیش‌های مناسب داده بشه. وزیر آسه تهدید رخ و همچنین تهدید مات از خونه آهش مشاهده میشه توسط شما. وقتی رخ از خونه دیگه کیش بده، تقابل، تهدید مات، شاه کنار و این بار وزیر از خونه F8 مات میکنه. خب دوستان عزیز، امیدوارم که از تماشای این فصل لذت برده باشین و مات کردن یا بردن بازی با شاه و وزیر در مقابل شاه و رخ مورد نظر شما عزیزان قرار گرفته باشه. به امید دیدار شما در فصلهای آینده. خدا نگهدار.